آری تقدیم می کند. این داستان جوان ناکام. سرفه نکن. بهت میگم سرفه نکن. میاد خانم چیکار کنم؟ سرفه مال بالا بود، اینجا پایینه. من نمیدونم چی شده، هر کی از راه میرسه واسه ما سرفه میکنه. قیافشو ناکامی نه؟ ببخشی؟ اولش همه گیج میزنن، بذار 7 روز بگذره بهت میگم. کرونا گرفتی؟ بله الان بهترم. با خنده داره؟ حالا بعدا با هم میخندیم. اولاش نبودی، اینجا محشر کبرا بود، یه عالمه آلفا ریختن پایین. ما 40 روز سرفه بازار داشتیم، هی میگفتیم بابا الان همه شفا گرفتیم، باورشون نمیشد که هی از هم دیگه فرار میکردن. ما هی میمدیم استقبال کنیم، هی دستش رو میگرفتن رو دماغش، داد و بیداد که نزدیک نشیم آلفا داریم. هی پوز میزنم ما آلفا داریم. آلفا داشته باشی عوضش ما هیچی نداریم والا. هم میخندیدیم که نگو. میگن دارم واکسنشو میسازن. آره خیلی جاها ساختم ولی این فایزر و مدرنا رو نمیذارن بیاد ایران دیگه، میخوان خودشون بسازن. ما منتظریم بسازن. شما چرا هی میخندی؟ تو سرفه کردی منم میخندم این بندر. حالا عیب نداره، ناراحت نشو، بالاخره زندگی بگیر نگیر داره جوون. من خودم وقتی اومدم 50 سالم نشده بود، الان دیگه باید 60 چند سالم باشه، ولی بزنم به تخته اصلا تکون نخوردم. ماشاءالله. 10 سال بخش ویژه این چرا؟ واسه چی؟ هیچی دیگه بعد باختی؟ جان؟ نه دیگه جان بی جان. خیلی سخته کشیدم. فکر کن با 3 تا بچه قد و نیم قد 2 جام کار میکردم. غروب داشتم لک و لک برمیگشتم خونه، گفتم سر کوچه تخم مرغ بگیرم یه چیزی واسه بچه‌ها درست کنم. تو باغ خودم بودم که یه یارو یهو پرید رو، میخواست کیف منو بزنه. دیگه سرتو درد نیارم، اون بکش من بکش. یه حوصله یارو سر رفت، واسه یه چسبول همچین هولم داد که خوردم تو دیوار. آخه دیگه بعدش اومدم اینجا. خیلی خسته بودم، خیلی. الان حالتون بهتره؟ الان دیگه خوبم. اولش واسه بچه ها دلم شور میزد، ولی الان اونا هم بزرگ شدن، رفتم پی بدبختی دیگه، بهم سرم نمیزنن. همینجا واسه خودم میپلکم. این قطعه شما رو تازه ساختن و سوت و کوره. آره این چیزی جوری هستن آدم دلش میگیره. چقدر تاریکه. روزای اول اینجوریه. منم آوردن اینجا، همش میخواستم تخم مرغ بگیرم برم خونه. آدم هنوز تو عالم زنده هست، ولی کم کم حالت خوب میشه، نترس. زنده ها؟ آره خدا رو شکر مردی راحت شدی. همه میگم مرد راحت شد، شنیدی؟ ولی گفتن کمای مصنوعیه، گفتن خوب میشه. من مردم. آره دیگه، برای همین میگم سرفه نکن. اصلا دیگه نفس نمیکشی، خیالت راحت. این بچه های آلفا هم اولش هی خودشونو به مریضی میزدن، هی دنبال الکل بودن. ما میذاشتیمشون سر کار، میفرستادیمشون سر قبر ساقیا. ولی الان دیگه خوب شدم، فهمیدن تموم شده. آخه من که خوب بودم، گفتن خوب میشم. خوب شدی دیگه، از این بهتر؟ خب نگفتی ناکامی. رو عکست زده بودن جوون ناکام. ناکامی یا ادای ناکاما رو در می آوردی ها؟ نه مرد شور قضیه نسیم خراشانی زاده، گورکن قضیه علی تاج‌محل و جنازه مهمان قضیه
نوشین حسنزاده.